آیا تا به حال فکر کردین که چرا با وجود تمام تلاش‌هایمون برای رسیدن به آرامش باز هم درگیر اضطراب، خشم یا نارضایتی میشیم؟ چرا گاهی احساس میکنیم توی یه چرخه بیپایان از دویدن به دنبال خواسته ها و فرار از دردها گیر افتاده ایم؟ درود بر همراهان همیشگی کانال مدیتیت ایران. خیلی خوشحالم که امروز هم با یه اپیزود عمیق و متفاوت در کنار شما هستم. امروز میخوایم به سراغ یکی از کهن‌ترین و قدرتمندترین نقشه‌های راه برای شناخت ذهن و بدن بریم. متنی که به عنوان درس بزرگ استقرار آگاهی شناخته میشه. این آموزه که ریشه در ماهاساتی پاتاناسوتا داره توسط مؤسسه تحقیقاتی ویپاسانا ارائه شده. گفته میشه این مسیر یگانه راه و تنها راه برای پالایش موجودات است. راهی برای غلبه بر اندوه و ماتم، پایان دادن به رنج و درد و رسیدن به رهایی کامل. اما این راه دقیقاً چیه و چطور میتونیم اون رو در زندگی پرهیاهوی امروزی پیاده کنیم؟ با من همراه باشید تا قدم به قدم این مسیر رو کشف کنیم. حلقه گم شده، کشف ریشه رنج‌ها. در گذشته‌های دور بسیاری از استادان معنوی فکر می‌کردند که دلیل رنج ما دنیای بیرون و محرک‌های خارجیه. اونا باور داشتن که برای دوری از حرص و آز باید به بدن سختی داد و از دنیا فرار کرد. اما کشف بزرگی که در این مسیر اتفاق افتاد چیز دیگه ای بود. بین اتفاقات دنیای بیرون و واکنش‌های ذهنی ما مثل خشم یا حرص یه حلقه گم شده وجود داره. این حلقه گم شده چیزی نیست جز حسای بدنی ما یا همون چیزی که به اون ودانا میگن. ودانا به معنای اون هیجانات پیچیده مثل عشق، نفرت یا حسادت نیست. ودانا به حس‌هایی میشه گفت خام، اولیه و بنیادینی اشاره داره که هر لحظه توی بدن فیزیکی و ذهنی ما به وجود میان. این حس‌ها میتونن فقط 3 کیفیت داشته باشن: خوشایند، ناخوشایند یا خنثی. مثلا یه نسیم خنک رو پوستتون توی یه روز گرم یه حس خوشاینده. یه درد خفیف توی کمرتون موقع نشستن یه حس ناخوشاینده. حس تماس لباس با شونه هاتون هم احتمالاً خنثی‌ست. زنجیره رنج، تماس، حس و میل. دنیای خارج تنها از طریق 6 درگاه با ما ارتباط برقرار میکنه: چشم، گوش، بینی، زبان، بدن و ذهن. هر بار که ما چیزی رو میبینیم، میشنویم یا حتی به چیزی فکر میکنیم، تماسی توی درون ما شکل میگیره. به محض این تماس یه حس توی بدن نمایان میشه. اگه این حس خوشایند باشه ما بلافاصله واکنش نشون میدیم و برای طولانی تر کردن اون حرص میزنیم. دومی، اگه حس ناخوشایند باشه برای خلاص شدن از اون دست و پا میزنیم و دچار خشم و بیزاری میشیم. پس ریشه رنج‌های ما توی بیرون از وجود ما نیست، بلکه در حساییه که توی درون ما اتفاق میفته و ما ناآگاهانه به اونا واکنش نشون میدیم. در واقع هر چیزی که توی ذهن نمایان میشه با حس‌ها جریان مییابه. مثلا کسی که توی ترافیک عصبانی میشه، طبق این دیدگاه مشکل اصلی خود اون ماشین جلویی نیست یا حتی اون داستان ذهنی اون داره به من بی احترامی میکنه هم نیست. مشکل اون حس ناخوشایند، اون گرما یا فشاریه که توی سینه یا شکم به وجود میاد و ما طاقت تحملش رو نداریم و سریع واکنش نشون میدیم با بوق زدن یا فریاد کشیدن. بودا میگه هر حالت ذهنی از خشم گرفته تا شادی یه بازتاب فیزیکی توی بدن داره. برای رهایی از این چرخه واکنش‌های کورکورانه تو این آموزه یه روش عملی 4گانه معرفی شده: مشاهده بدن، مشاهده حس‌ها، مشاهده ذهن و مشاهده محتویات ذهن. بیاین این 4 بنیاد آگاهی رو با هم بررسی کنیم. 1. مشاهده بدن، آگاهی بر تنفس و حالت‌ها. نقطه شروع بدنه.
یکی از زیباترین و در دسترسترین لنگرگاه‌های ما تنفس ماست. تصور کنین توی یه فضای آروم نشستین با بدنی صاف و تمام آگاهیتون رو توی محدوده اطراف دهانتون متمرکز کردین. شما فقط نفس رو فرو میبرید و بیرون میدید. هنگام یه دم عمیق به درستی درک و مشاهده میکنید که دم من عمیق است. هنگام یه بازدم سطحی درک میکنید که بازدم من سطحی است. فقط دم و بازدم خودتون رو مشاهده کنین. همین. بدون اینکه سعی کنین کنترلش کنین، فقط یه مشاهده گر باشین. مشاهده پدیده نمایان شدن و سپری شدن. هدف فقط توجه کردن به نفس نیست. هدف اینه که ماهیت ناپایدار اون رو مستقیما تجربه کنین. شما میبینین که هر دم یه شروع، یه میانه و یه پایان داره. به وجود میاد، برای لحظه‌ای هست و بعد از بین میره. بازدم هم همینطور. این یه آزمایشگاه زنده برای تجربه مستقیم ناپایداری یا آنیچاست، یعنی حقیقت تغییر مداوم. توی این متن کتاب یه مثال داره بسیار زیباست. یه خراط ماهر رو تصور کنین وقتی میخواد با دستگاهش یه تراش بلند به چوب بده، کاملا آگاهه و میدونه که میخوام تراش بلندی بدم. وقتی میخواد تراش کوتاهی بده، به درستی میدونه که میخوام تراش کوتاهی بدم. آگاهی ما به روی تنفس هم باید به همین دقت و ظرافت باشه. این آگاهی فقط محدود به نشستن نیست. وقتی قدم میزنین کاملا میدونین که من قدم میزنم. وقتی ایستادین، وقتی نشستین یا وقتی دراز کشیدین، کاملا از وضعیت بدن خود آگاهین. مشاهده بدن فقط به تنفس محدودم نمیشه. از شما میخواد که به بدن به عنوان مجموعه‌ای از 32 جزء نگاه کنین. مو، ناخن، دندون، پوست، ماهیچه، استخون. دومین اصل بنیاد آگاهی، مشاهده حسها یا ودانا. قدم دوم، مشاهده حسهایی که توی بدن جریان داره. ما تو طول روز 3 نوع حس رو تجربه میکنیم: خوشایند، ناخوشایند و حسهای خنثی که نه خوشایند هستن و نه ناخوشایند. وقتی توی حال مراقبه هستین یا حتی توی زندگی روزمره، اگر حس خوشایندی رو تجربه میکنین، فقط درک کنین که من حس خوشایندی رو تجربه میکنم. اگر درد و تنشی توی بدن هست، درک کنید که من حس ناخوشایندی رو تجربه میکنم. نکته طلایی اینجاست. ما معمولاً حسای خوشایند رو با وابستگی تجربه میکنیم. اما تمرین ما اینه که حس خوشایند رو درک کنیم ولی بدون وابستگی به اون. همچنین حس ناخوشایند رو بدون اینکه بخوایم با اون بجنگیم فقط مشاهده کنیم. تمرین اینه که این حس ها رو با ذهنی متعادل آرام مشاهده کنیم. یعنی وقتی حس خوشایندی به وجود میاد بهش نچسبیم و وقتی حس ناخوشایندی پدیدار میشه ازش بیزار نباشیم و برای فرار ازش تقلا نکنیم. شکستن این زنجیره واکنش مثل تمرین دادن یه حیوان وحشیه. توی ابتدا به هر محرکی فوراً واکنش نشون میده، اما با مشاهده آروم و بدون قضاوت کم کم یاد میگیره که بین محرک و واکنش یه فاصله ایجاد کنه. اون فاصله همون فضاییه که آزادی توی اون متولد میشه. اصل سوم بنیاد آگاهی، مشاهده ذهن، چیتان و پاسانا. قدم سوم نگاه کردن به خود ذهنه. ذهن ما دائما در حال تغییر رنگه. سالک یا مراقبه‌گر توی این مسیر یاد میگیره که ذهن با حرص و آز رو به عنوان ذهنی با حرص و آز به درستی درک کنه. ذهن با نفرت و بیزاری رو به عنوان ذهنی با نفرت و بیزاری بشناسه. ذهن پراکنده رو به عنوان ذهنی پراکنده و ذهن متمرکز رو به عنوان ذهنی متمرکز درک کنه.
درک کنه که ذهن با گیجی و توهم همراه هست یا نه. فقط باید بشناسیمشون. ما ذهن رو قضاوت نمی کنیم. نمیگیم چرا الان ذهنم پراکنده است. فقط مشاهده می کنیم و میگیم توی این لحظه آگاهی من استقرار یافته که این یه ذهن پراکنده است. این کار یه فراآگاهی یا متا اورنس ایجاد میکنه. شما از خود اون حالت ذهنی یه قدم فاصله میگیرین و از جایگاه مشاهده‌گر بهش نگاه میکنین و اونجاست که متوجه میشین این حالت هم مثل نفس و حسهای بدن میان و میرن و هویت واقعی شما نیستن. اصل چهارم بنیاد آگاهی، مشاهده محتویات ذهن، داماتو پاسانا. قدم چهارم، آگاهی بر الگوهای ذهنیه. مثل اینکه یک گیاهشناس گیاهای مختلف یه باغ رو شناسایی و دسته‌بندی کنه. آگاهی بر 5 محدودیت یا مانع بزرگ توی روان ما شکل میگیره. این موانع چیا هستن؟ 1. آرزو و تمنا. درک این که آیا اکنون حسی از آرزو توی من نمایان شده یا خیر. همون حس وسوسه چک کردن اینستاگرام وقتی باید کار کنیم. 2. نفرت. درک این که آیا توی این لحظه نفرت توی من وجود داره یا نه. همون خشم توی ترافیک میشه. 3. سستی و تنبلی. درک حضور یا عدم حضور سستی توی روان. 4. اضطراب و پشیمانی. آگاهی از این که آیا اضطراب توی من وجود داره یا آرومم. 5. تردید. درک حضور تردید توی درون. مراقبه‌گر به درستی درک میکنه که چجوری این موانع به وجود میاد، چجوری از ریشه در میاد و چجوری توی آینده دیگه به وجود نخواهند اومد. راز رهایی، درک ناپایندگی. شاید بپرسید خب من تنفسم رو دیدم، حسای بدنم رو نگاه کردم، خشم و ترسم رو هم مشاهده کردم، بعدش چی میشه؟ جواب توی یک کلمه نهفته است: ناپایندگی. این که فقط حسها رو تو درون احساس کنیم کافی نیست. ما باید ویژگی‌های اصلی تمام پدیده‌ها، یعنی نمایان شدن و سپری شدن اونها رو مستقیما تجربه کنیم. این درک با اندیشه و تصور به دست نمیاد، بلکه فقط با تجربه مستقیم و دانش تجربی ممکنه. به این آگاهی مداوم سامپاجانیا یا درک کامل و مداوم از ناپایندگی گفته میشه. یعنی وقتی شما یه حس دردناک رو توی زانوتون حین نشستن تجربه میکنین، به جای اینکه بگید آخ زانوم درد گرفت، با تمرکز نگاه میکنید و میبینید که این حس از هیچ به وجود اومد، لحظه ای موند و در نهایت تغییر کرد و سپری شد. شما با مشاهده پدیده سپری شدن زندگی میکنید. وقتی عمیقاً درک کنیم که هیچ حس خوشایندی همیشگی نیست، دیگه برای نگه داشتنش هرس نمیزنیم. و وقتی بفهمیم هیچ حس ناخوشایندی موندگار نیست، دیگه از اون نمیترسیم و از اون فرار نمیکنیم. این تجربه مستقیم از ناپایندگی توهمی رو که از خودمون، من، مال من داریم برطرف میکنه. تو این حالت آگاهی ما تا اونجا گسترش پیدا میکنه که جز درک همراه با آگاهی صرف چیزی وجود نداره. به این روش انسان میتونه بدون وابستگی زندگی کنه، بدون چسبیدن به هیچ چیزی توی دنیا، ذهن و ماده. حقایق شریفه. با این سطح از استقرار آگاهی ما حقایق هستی رو اونگونی که واقعا هستن درک میکنیم. درک میکنیم که رنج بخشی از ذات وابستگی به این وجود مادی و ذهنیه. تولد، پیری، بیماری، مرگ، در ارتباط بودن با چیزی که دوستش نداریم و از دست دادن چیزی که دوست داریم
همگی رنجن. حقیقت دوم دیدن ریشه و علت این رنجه. اینجا شما با چشمان خودتون میبینید که این ریشه توی همون میل شدید و واکنش‌های ناآگاهانه ما به اون حسای خوشایند و ناخوشایند نهفته است. ذهن فوراً شروع به ساختن میل برای خلاص شدن از رنج و درد میکنه. درک میکنیم که این رنج چجوری نمایان میشه. حقیقت سوم، درک میکنیم که رنج میتونه پایان بیابه. چجوری؟ با رنگ باختن، ترک کردن و رها شدن کامل از میل‌ها و واکنش‌های کورکورانه. و در نهایت حقیقت آخر، راهی رو درک میکنیم که به این رنج پایان میبخشه. راه 8 گانه شریفه. راهی که شامل درک درست، پندار درست، گفتار درست، کردار درست، معاش درست، کوشش درست، آگاهی درست و تمرکز درسته. آگاهی درست دقیقاً همین روندیه که با هم مرور کردیم. مشاهده بدن، حسها، ذهن و محتویات ذهن با شوق و آگاهی و درک مداوم از ناپایندگی و بدور از حرص و نفرت نسبت به دنیا. به نقل از بودا، هر کسی این 4 بنیاد آگاهی رو به این روش به مدت 7 سال یا حتی 7 روز به درستی تمرین کنه، میتونه منتظر یکی از این 2 نتیجه باشه: رسیدن به خرد برتر یا همون رهایی کامل در همین زندگی، یا رسیدن به مرحله عدم بازگشت. رهایی با تغییر بنیادین ما با حسایی که لحظه به لحظه توی درون ما برمیخیزن حاصل میشه. با ترک عادت دیرینه کورکورانه واکنش نشون دادن. قدرت مشاهده آگاهانه و متعادل. همراهان عزیزم، مسیر بیداری مسیر عجیبی نیست. نیازی نیست از دنیا فرار کنیم. نیازی به شکنجه‌های سخت جسمانی نیست. حقیقت همینجاست، توی درون همین بدن، در جریان همین تنفس و در پدیدار شدن و محو شدن همین حسایی که توی هر لحظه تجربه میکنیم. وقتی دفعه بعد احساس خشم، اضطراب یا حتی یک خوشحالی هیجانی شدید کردین، یه لحظه توقف کنین. چشمانتون رو ببندین و ببینین این هیجان توی کجای بدنتون به شکل یه حس ودانا خودش رو نشون داده. فقط نگاش کنین، قضاوتش نکنین. ببینید که چجوری نمایان میشه و چجوری اگه به اون نچسبی خودش سپری میشه. از اینکه توی این سفر درونی با کانال مدیتیت ایران همراه بودین از شما سپاسگزارم. امیدوارم این آموزهای باستانی نوری توی مسیر زندگی روزمره شما بتابونه. اما قبل از خداحافظی 2 سوال از شما دارم تا تو بخش کامنت ها دربارش با هم گفتگو کنیم. سوال اول، شما تو طول روز بیشتر درگیر کدوم نوع از حسا میشید؟ خوشایند، ناخوشایند یا خنثی؟ و وقتی یه حس ناخوشایند مثل درد یا اضطراب سراغتون میاد، اولین واکنش ناخودآگاه شما چیه؟ آیا فرار میکنین یا با اون میجنگید؟ سوال دوم، امروز تو اینجا به طور مکرر در مورد مشاهده این پدیده یعنی بدن، حسا و ذهن به صورت درونی و بیرونی با هم صحبت کردیم. مشاهده درونی به وضوح به معنی نگاه کردن به تجربه شخصی خودتونه. اما به نظر شما مشاهده بیرونی پدیدار شدن، سپری شدن اینها به چه معنا میتونه باشه؟ آیا ممکنه این اشاره‌ای باشه به شناختن همین فرایندهای جهانی توی همه افراد و همه چیزهای اطراف شما که در نهایت مرز بین خود و دیگری رو کمرنگ میکنه و به یه حس عمیق از یگانگی منجر میشه؟ برام تو کامنت ها بنویسین تا تجربه هایمون رو با هم به اشتراک بذاریم.
اگه این پادکست براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اون رو با کسانی که فکر میکنید به این آرامش و آگاهی نیاز دارن به اشتراک بگذارید و کانال رو سابسکرایب کنین. مراقب آگاهی ناب درونتون باشین تا اپیزود بعدی توی آرامش و رهایی بمونید.